جبهه مقاومت، درسته شاید نتونیم در دستور روز تعیین کردن رقابت کنیم با رسانه‌های جریان اصلی چون صدامون نمیرسه، ولی ما در این مرحله دوم، یعنی مرحله گمانه‌زنی، مرحله جهت دادن به دستور روز، دستمون بسته نیست. یکی از مهمترین کارهایی که فعالان مجازی باید انجام بدن توی این مرحله است و شاید این مهمترین مأموریتشونه. مأموریت چی؟ خلاصش اینه: ایجاد خانشهای برتر از موضوعات روز. دستور روز خام، موضوعات خام اثرگذار نیست. خانشی که از موضوعات و دستور روز ارائه میشه اثرگذاره. اونه که کنش سیاسی رو شکل میده، طرف میره رأی میده. کنش سیاسی رو شکل میده، مردم میان تو خیابون یا نمیان تو خیابون. کنش اقتصادی رو شکل میده، مردم میرن دلار میخرن یا نمیخرن. کنش فرهنگی رو شکل میده، مردم روسریاشونو ور میدارن یا ور نمیدارن. کنش بین‌المللی رو شکل میده، مردم روز قدس در راهپیمایی شرکت میکنن یا نمیکنن. شعار نقضن لبنان میگیره یا نمیگیره. اونا تو دستور روز ممکنه موفق عمل کنن، ولی ما تو خانش، ایجاد خانش، ایجاد روایت، ایجاد تحلیل برتر باید رقابت کنیم. و ما اینجا میتونیم رقابت کنیم چون ما رسانه جایگزینیم، چون حرف ما با همه دنیا تفاوت داره. تو اینم ضعیف داریم عمل میکنیم. همه چیزو سپردیم دست اونوریا. مثال براتون میزنم. حضرت آقا در مشهد گفتن که اگر اسرائیل غلطی بکنه، ما تل‌آویو و حیفا رو با خاک یکسان میکنیم. این چیه؟ یک پیام رسانه‌ای است. درسته؟ پیام رسانه‌ای خام. رسانه‌های ما چی کار میکنن؟ اینو تیتر میکنن و یا از صدا و سیما هی اکو میشه، پخش میشه. شما با عنوان مخاطب متعلق به جبهه مقاومت از این پیام رسانه‌ای چه برداشتی میکنید؟ اقتدار، عزت، توانمندی، خب بی بی سی فارسی، من و تو، العربیه، یا العربیه فارسی هم داریم دیگه تو سایتش، الجزیره، اینا رسانه‌های مقابل ما، اینا میتونن بگن آقای خامنه‌ای اصلا حرف نزده؟ حرف زده دیگه. میتونن این جمله رو نگن؟ خب این جمله هم گفته، تیتر هم شده، ما هم تو العالم گفتیم. ببین نگفته که. چیکار باید بکنن؟ خانش. خانش چی میگن؟ همون شب میزه گرد میذاره، بی‌بی‌سی فارسی میگه که صحبت آقا رو کامل پخش میکنه. این خب بسم الله تعالی، آقای خامنه‌ای گفته تلاوی و حیفا رو با خاک یکسان میکنیم. آقای دکتر فلانی کارشناس از ایران، نظر شما درباره این که این جمله میتونه ریسک سرمایه گذاری خارجی در ایران رو بالا ببره و کار دولت رو در ایجاد رونق در تولید و کم کردن بیکاری در واقع سنگ اندازی، اون نظرتون راجع به این چه داره جوابو میده ها؟ داره میگه چی دارم میخوام از تو. ریسک سرمایه گذاری خارجی در ایران رو بالا میبره، چون آقای خامنه‌ای داره میگه جنگ. دولت هم که حاکمیت دوگانه است، دولت میخواد اشتغال ایجاد کنه با تنش زدایی، با جذب سرمایه گذاری خارجی. آقای خامنه‌ای یه دفعه میاد اینو میگه، تو کار دولت هم سنگ اندازی میشه، چوب لای چرخ دولت هم میذاره. دولت میخواد اشتغال ایجاد کنه، آقای خامنه‌ای باعث میشه اشتغال کم بشه، بیکاری زیاد بشه، بعد فرار مغزها ایجاد میشه، بعد ببین یه خانش داره تولید میکنه. حالا به این موضوع فکر کرده بودید که حرف آقا چقدر هزینه داره برای مملکت؟ خب حالا یه بار دیگه جمله آقا رو مرور میکنیم: ما تل‌آویو و حیفا رو با خاک یکسان میکنیم. بازم همون اندازه احساس اقتدار عزت بهتون دست میده؟ نه، تموم شد. حالا مخاطب حزب الله وقتی این خانش ها رو میشنوه، ما میگیم خانش تقابلی. خانش تقابلی خانشی است در جهت عکس معنایی که گوینده اراده کرده. گوینده چی اراده کرده؟ اقتدار جمهوری اسلامی رو اراده کرده. تو خانش تقابلی ایجاد میکنی، میزنه زمین حرف گوینده رو.
بعد بدنه اجتماعی این خانش میاد تو فضای مجازی اینو هی شروع میکنه به تکرار کردن. میگه یه خانش، دو خانش، حتی خانش هایی که خودش قبول نداره هم میگه. اینو به شما بگم چرا؟ چون هرچی خانش بیشتر باشه دست تو در اینکه خانش برتر ارائه بکنی بسته تره. مثلا بی بی سی رابطهش با سلطنت طلبا خوب نبود، الان یه خود بهتر شد. سلطنت طلبا رو می آورد، این خانواده پهلوینا رو مسخره می کرد، مثلا وزیر مبارزش معدوم رو می آورد مسخرش می کرد، ولی می آورد بهش می گفت که خب تو الان ایام دهه فجر هستیم در ایران، جشنهای پیروزی انقلاب اسلامی، نظر جوری انقلاب اسلامی چه؟ میگی انقلاب اسلامی کار انگلیسا بوده، خمینی رو انگلیسا آوردن، به این دلیل به این دلیل چون میکنه دلایلشو گفتن. مجری میخنده میگه آخ دیگه حالا ما خودمون انگلیسیم دیگه، حالا اینا رو نگو. میخنده ولی میذاره، اون میگه. من اول میگفتم حالا چه کاریه مثلا اینو برداری میاری مسخرهش هم میکنی، بعد یه خود دقت کردم دیدم انگلیس بی بی سی عمد داره در ایجاد این خانش، اینم یه خانش تقابلیه. من رفتم سر کلاس راجع به انقلاب اسلامی، تا اومدم حرف بزنم یه دختر چادری، استاد اجازه این انقلاب به نظر میاد کار انگلیس هاست، شروع کرد استدلال ها رو گفتن. از موضع اسلام میگفت انقلاب کار انگلیس هاست، از موضع اسلام بهتون بگم شل شید یه خورده تو انقلاب. خلاصش رو میگم که خیلی از انقلاب برنگرد. انگلیسی ها برای اینکه اسلام رو به کلی از ایران حذف بکنن به این نتیجه رسیدن بهتره یک حکومت اسلامی سر کار بیارن با حاکمان ناکارآمد. یه چند ده سال که از این انقلاب گذشت، حکومت که از چشم مردم میفته هیچ، اسلام از چشم مردم خواهد افتاد و میگن اصلا اسلام توانایی حل مسائل رو نداشته. بنابراین انگلیسی هم آدم های با حوصله هستن. 40 سال صبر میکنیم تا مردم تو کوچه خیابون بگن اصلا انقلاب اسلامی اول غلط بود، چرا ما اسلام رو وارد اسلام نتونست اصلا اسلام میکنه. خانش های تقابلی کارش اینه، ذره ذره میکنه از بدنه، میشکنه هیمنه و سیطره اعمال حاکمیت رسانه ای رو. گاهی یک خانش کوچک یک جنگ رسانه ای ایجاد میکنه، یک فضای جدید رسانه ای ایجاد میکنه، به خودشون مشغول میکنه، این طرف مقابل رو میندازه توی وادی استیصال و انفعال، بعد بره جواب اونو بده. یه چیزی میگید خانش تقابلی دیگه، یه چیزی میره دنبال جواب دادن به اون. خوبه، عالیه، تو الان دستور روز تعیین کردی. در دوره‌ای که ما قرار داریم هر یک آی پی این قدرت رو داره، نیاز نیست شما عضو جریان اصلی باشید، رسانه جریان اصلی باشید، هر یک آی پی الان میتونه این کارو بکنه، به شرط اینکه این خانش قدرتمند باشه. یه توییت، یه آدم ناشناس، منتها اون توییتی که زده میشه، اون پستی که منتشر میشه، زاویه جدیدی نسبت به موضوع باز بکنه. اون زاویه جدید میره مخاطبش رو پیدا خواهد کرد. آدمهایی که قدرتمند هستن به لحاظ رسانه‌ای چرا قدرتمنده؟ این قدرت از کجا اومده؟ به میزان زوایای جدیدی که در موضوعات جدید میتونن باز کنن قدرتمند میشن، طرفدار پیدا میکنن. طرفدار و مخاطب اعم از موافق و مخالفه، دقت کنید. ممکنه عمده مخاطبای من مخالفینم باشن، خیلی هم خوبه، من اصلا اونا رو میخوام، بیان فوش بدید، ولی اون زاویه که من جلوتون باز کردم و نمیتونید دیگه ببندید، مون تو ذهنتون، شب با همین زاویه میخوابید، فوش میده ها. مثلا حال جلسه میخواد تموم شه یا بعد از جلسه چگونه تاثیرگذار باشیم کنن، این دیگه با قرص و کپسول و ورد و اینا نیست. بخشش این مهارت رسانه ایست که من دارم عرض میکنم، بدانیم باید چه کنیم. بخشش مواد این خانش ایجاد کردن و تحلیل ایجاد کردنه که نیاز به تقویت سواد داره. مطالبی در این باره بخونید، اینم چیزهایی است که ما باید حواسمون بهش باشه. متاسفانه خیلی از کسانی که با مأموریت فعالیت رسانه‌ای به نفع جبهه انقلاب وارد شبکه‌های اجتماعی میشن، بعد از مدت کمی تلف میشن. تلف شدن در جنگ رسانه‌ای هم مثل تلف شدن در جنگ نظامی نیست که اسمش شهید باشه، اسمش
جانباز باشه، ایثارگر باشه، عزیز بشه. نه، تلف شدن در جنگ رسانه‌ای یعنی ملحق شدن به جبهه دشمن، یا حداقل به معنای بی مصرف شدنه، و بی مصرف شدن هم باز تو جبهه دشمن. خیلی میخوام نگرانتون کنم، واقعا نیتم همینه، انگیزه اصلی همینه که ما داریم با آتیش بازی میکنیم در فضای مجازی. فضای مجازی